سایه هست یا نیست، یه جور بین مرز بودن و نبودن دیگه. سایه هم یه ذرهش به هستی تعلق داره، یه ذرهش به نیستی، هم به ساعت مرگی تعلق داره، هم به ساعت نامرگی تعلق داره. از من سایه توی این مرحله بینابین بودن، یه جور موقعیت بینابین، نه این بر نه این بر، یه وقتایی از اینجا رونده و از اینجا رونده. این وضعیت در تعلیم، این وضعیت بلا تکلیف، یا هر اسمی که شما روش می‌گذارید، به هر حال تا جایی که به جامعه مربوط میشه، یعنی به همین جامعه کوچولویی که الان خودمون ساختیم، شاید بتونیم بدون این توهم اینو داشته باشیم که فیلی هوا بکنیم، چون مسئله خیلی بزرگیه. با یکی دو تا جمع چیز زیادی حل نخواهد شد، یعنی توهم هم نباید باشه، ولی در این حال منفعل هم نباید. به نظر میاد که ریشه های فاشیسم در همین ایران ما، یا نژاد پرستی یا نفرت پراکنی نژادی یا هویتی یا چنون هرچی که شما اسمش بذارید، به هر حال ریشه دارونده و عمیق. حتی هیچ ملتی به خودی خود فاشیست نیست، هیچ ملتی به خودی خود نژاد پرست نیست، بلکه توی وضعیت های خاصی این ویژگی رو پیدا میکنه، به ویژه وقتی که شروع کنه به ترسیدن، وقتی که احساس ناامنی بهش دست میده، وقتی که خودش گرفتار کلیشه هایی میشه که خودش ساخته. من در این هفته در روز واقعا انبوهی از همین رفقای ایرانی رو تو صحبت کردم، چیزی که متوجه شدم این که به طرز حیرت انگیزی یه سری کلیشه راجع به افغانستانی ها داره کار میده، یعنی الگوهای خیلی تکرار شونده که فکر کنم همتون اندازه موهای سرتون باهاش مواجه شدید. این کلیشه ها رو چجوری میشه شکل جوری میشه نشون دهنه؟ واقعا کلیشه هست، یعنی پیشتواری های مزخرفی که باید یه جوری ازش خلاص شد، یه جایی شروع کرد به شکوندن این کلیشه ها. فکر میکنم بهترین راهش مواجهه هست، مواجه شدن با خود افغانستانی ها.